خدایا امروز خیلی خوشحالم. وقتی صبح بیدار شدم و چشام توی چشاش افتاد، لبخند به لبم اومد. قلبم پر از گرما شد. لحظه لحظه سپاسگزار حضور همسرم توی زندگیم هستم. دیشب خیلی خوب خوابیدم، عمیق عمیق، بدون اینکه وسط خواب بیدار شم یا خوابای عجیب و غریب ببینم. وقتی بلند شدم و پرده رو کنار زدم، از اینکه همه جا سفید پوش شده بود کلی ذوق کردم. من عاشق برفم، برفی که با سفیدیش به زمستون رنگ میده. شاید خنده‌دار باشه، ولی به نظر من وقتی که برف میاد گرما رو به وجود زمستون میاره. یه جور احساس زنده بودن، احساس در آغوش گرفته شدن. من همیشه آرزو داشتم یه خونه داشته باشم که پنجره‌های بزرگی داشته باشه تا وقتی برف میاد بشینم پشت پنجره، یه چای برای خودم بریزم و به برف نگاه کنم. خدایا سپاسگزارم که آرزوی من رو برآورده کردی. برف که میاد خود به خود لبخند روی لبای من میشینه. احساس میکنم حتی مردمم خوشحال ترن. امروز که رفته بودم پیاده روی، دریاچه وسط پارک یخ زده بود. دیدم که آدما دارن اسکیت میکنن. چهره ها همه خندون بود. یه برف ساده، یه سرمای ساده، اما چقدر میتونه شادی بزرگی رو به زندگی ما بیاره. منم رفتم یکم روی دریاچه یخ زده راه رفتم. با خودم گفتم برای اینکه بتونی روی آب راه بری نیازی نیست مسیح باشی یا اینکه 1000 سال عبادت کنی. فقط نیازه که هوا سرد بشه و آب یخ بزنه. خدا انقدر ساده خواسته های ما رو میتونه برآورده کنه و ما چقدر ساده از کنارشون رد میشیم. خدایا سپاسگزارم از این برف زیبا که روزهای زمستونیم رو گرما میبخشه. سپاسگزارم.